درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز 21 آگوست 2026 هست، روز جمعه، آخرین روز هفته. بازار باز شده. من همین الان تازه برقا اومد. بذارین مشخص بکنم ببینم مثلا تو چه وضعیتی هستیم. اینجا نقطه مهمی میتونه باشه. ببینیم امروز چجوری حرکت کرده. بله، پر قدرت حرکت کرده امروز و الان به نقطه حساسی رسیده تو تایم 1 ساعته، همینطور تایم 15 دقیقه. ما اگر که این کف رو مشخص بکنیم باید ببینیم که بازار چطور میخواد حرکت بکنه. من با این اکسپرته کار میکنم، حالا درستش کردم، فعال شده و آمادهش میکنم که حالا هر موقع که اوکی بود دیگه توی معامله برم. یعنی دیگه خوبیش اینه که دیگه اون حجمم رو خودش برام محاسبه میکنه دیگه اذیت نمیشم بابت حجم. خب توی تایم 4 ساعته تقریبا نزدیک گپ رسید. ببینیم که تایم روزانه. بله خب من اینو کنسلش میکنم فعلا تا ببینیم که این تا کجا میخواد بیاد پایین. خب عدد روند 53,000 هم هست. خب میشه که اینجاها وارد شد. من وارد یک معامله خرید میشم دوستان توی همینجا، چون عدد روند 53,000 هست، رسید به عدد روند 53,000 و همینطور FVG تایم 5 دقیقه، تایم 15 دقیقه و همینطور تایم 1 ساعته میتونه که حالا پرتابش کنه به سمت بالا. باز باید دید دیگه. امیدوارم که حالا حرکتش رو انجام بده. حالا تو 2 روز گذشته دیدید که معامله دیروز ما خیلی قشنگ اومد تیپی 1.5 رو دید، اومد ریسفیری شد و خیلی قشنگ ریخت تا استاپ ما هم حتی اومد، بعد دوباره رفت تا تیپی 2 ما رسید. کلا زیاد حرکت خاصی نکرد. حالا ببینیم امروز چطور حرکت میکنه. من فکر میکنم که حالا چون به این عدد روند رسیده بخواد که بره بالا. خب این اکسپرتی که من داشتم باش کار میکردم، اینم خدمتتون عرض بکنم که یه مقدار چون من این اندیکاتورهایی که انداخته بودم روی چارتم سنگین بود و این اکسپرتی هنگ میکرد. حالا خیلی جالب بود که حالا چون هوش مصنوعی هم آورده متا تریدر، با هوش مصنوعیش مشورت کردم، گفتش که یه مقدار اندیکاتورات سنگینه. خودش برام یه تریدینگ سشن طراحی کرد و درست کرد. خیلی قشنگ این خطایی که میبینین خودش طراحی کرده و حتی این بالاشو نگاه بکنید زده سشن نیویورک 15:30، سشن لندن 110، سشن آسیا. اون تایمایی که خودم بهش گفتم بهش که تایماشو میخوام خودم برنامه ریزی بکنم، خودم طراحی بکنم و بذارید نشونتونم بدم. اندیکاتور بله تریدینگ سشن لایت طراحی کرد، یعنی یه اندیکاتور ساخت برای من که توجه بکنید نکنید تمام طراحیاش هست. من میتونم تایماشو مشخص بکنم خودم، استارتش، تموم شدن سشن آسیا، لندن، رنگشون و خیلی یه چیز ساده و کاربردی طراحی کرد بهم داد که خیلی جذابه دیگه. الان هوش مصنوعی رو که دارین دیگه مشکلی نیست دیگه، میتونه قشنگ کندل تایمر طراحی بکنه، هر چیزی که بخواین طراحی میکنه. فقط باید اون بهش بگید که چه جوری میخواین تا خودش براتون طراحی بکنه. در صورت این هم جذاب بود، گفتم بهتون بگم. حالا یه ویدیو براش میسازم، ویدیوی هوش مصنوعی
که خیلی کارایی داره دیگه، براتون قشنگ آنالیز میکنه چارت و حمایت ها، مقاومت ها، همه رو براتون در میاره، بهتون میگه چه سطحی مهم هست، خیلی قشنگ آنالیز میکنه براتون چارت و کمک حال خوبیه. خب فعلا قیمت داره خوب حرکت میکنه. این FVG مهمیه، اگر بتونه ردش بکنه خب خیلی خوب میشه. کندل اینگولفینگ خوبی بست، اما باید دید دیگه داو جونز و حرکت‌های خاص خودش. من دیگه این اکسپرت مدیریت سرمایه رو که فعال کردم دیگه خیالم راحته دیگه، هر جایی بخوام دیگه استاپم رو بذارم دیگه خودش 0.5% رو حساب میکنه، براش تعریف کردم 0.5%، همون 0.5% رو تو معاملات هم حساب میکنه. حالا ما دیگه وقتی حسابمون رشد کرد خواستیم تغییر بدیم ریسکمون رو به 1%، اونم دیگه میتونیم بهش بدیم دیگه، هر جا که بخوایم استاپمون رو درست بذاریم دیگه درگیری اون محاسبه و اندازه و یه موقع کم و زیاد گذاشتن استاپ اذیتمون نمیکنه. خب این FVG یه مقدار گیر کرده قیمت روش، ببینیم که چطور حرکت میکنه. من یادداشت میکنم. خب اخبار مهمی هم نداشتیم امروز و بریم تو چارت ببینیم که قیمت چطور میخواد حرکت بکنه. بله فعلا توی همین FVG مونده. بله پر قدرت، کندل به شدت خوبی بست. امیدوارم که حالا سقف رو بشکنه، چون نقدینگی این زیر رو برداشته، اینجا رو برداشته، احتمالاً به نقدینگی بعدی که میخواد برسه سقف، حالا دیگه ادامه‌اش هم میتونه بره بالا دیگه، چون داره FVG هم میسازه، احتمال داره حالا سقف رو برداره اینجا دوباره بازی بکنه بعد دوباره بره بالا. در هر صورت باید دید که چطور میخواد حرکت بکنه دیگه. فعلا حرکتش خوب بوده، یعنی اینجا کامل بست بالای FVG، این میتونه حالا نشون بده که قیمت بخواد بیشتر حرکت بکنه. خب ببینیم تایم 15 دقیقه کندلش به چه شکل هستش. بله کندل فوق العاده قدرتمند رو بست و باید دید دیگه، باید دید که حالا تا کجا میخواد اصلاح بکنه، ادامه حرکتش رو بره. میتونه تا این سقف قبلی که اینجا هست که همین الان هم تقریبا بهش رسید، بله تا همین جاها میتونه اصلاح بکنه. خب 12 دقیقه دیگه تایم 1 ساعتمون هم بسته میشه کندلش. توی تایم روزانه تقریبا نزدیک شد دیگه به این گپ اول ماه، ولی باز باید دید دیگه. فعلا تقریبا تا 50% کندل دیروز رسید. ببینیم آیا میخواد ادامه بده به حرکتش. کندل هفتگی ببینیم چطور حرکت کرده. خب دیگه باید ببینیم، چون آخرین روز هم هست، آخرین روز هفته هم هست، باید ببینیم چطور میخواد حرکت بکنه دیگه. امروز نقدینگی ها کشیده میشه بیرون، نزدیک TP 1.5 ما رسید ولی هنوز به TP 1.5 ما نرسیده. من بخوام ریسک فری بکنم. هفته خیلی پرچالشی بود برای من، اما از اول هفتهش که یه معامله‌ای داشتیم که یه چند پیپ مونده بود برسه به استاپ اصلی که من گذاشته بودم، خودم بستمش. اون کندلا شکل کندلا گولم زد، خودم بستم معامله رو و از همون جایی که بستم دقیقاً ریخت و یه ضرر رو الکی به خودم زدم. روزای بعدش هم که هر معامله‌ای گرفتم به TP 1.5 رسید و برگشت ریسک فری رو تاچ کرد. الان هم تقریبا به TP 1.5 ما رسید، البته نرسیده هنوز، برای همین من ریسک فری نکردم اصلا. نقدینگی های پایین رو برداشته تو تایم 15 دقیقه میبینید. الان اومد دقیقا تا همین سقفی که بهتون گفتم
دقیقا تا نوک سقف قبلی که اینجا بود رسید و داره به حرکتش ادامه میده. قشنگ این افیجی که اینجا ساخته بود رو یعنی پرش کرد دیگه، یعنی به افیجی نرسید که افیجی ساخته بشه، این بالانسی که ایجاد کرده بود رو پر کرد و حالا باز باید ببینیم که ادامه میده یا نمیده. دقیقا تا لبه تیپی یکونه من رسید. من میتونم ریسک فری بکنم. انقدر که ریسک فری کردم، ریسک فری اومده تاچ شده، دو دلم که الان حالا چون خیلی موییم به تیپی یکونه من رسیده ریسک فری بکنم یا نه. در صورت ریسک فری میکنیم ما دیگه، طبق پلنمون انجام میدیم دیگه. حالا درسته که ما حالا سود نتونستیم بگیریم این هفته رو، ولی همین که معاملاتمون محدوده و اینکه حساب حفظ میشه این خیلی مهمه. حالا من اگه مثلا یه موقع روزای قبل میخواستم انتقامی وارد شم، ریسک فریم خورده بود، دوباره حالا دنبال معامله‌ای میگشتم، چون تو این هفته حرکتایی که کرده خیلی حرکتای اکثر مواقع حرکتای کثیفی بوده و اون جور که باید حرکتش رو انجام نداده. اگر میخواستم این کارو بکنم ممکن بود حساب دچار چالش بشه. همین که محدودیم، ما روزی یه دونه معامله میزنیم، معامله‌مون رو سعی میکنیم بهترین معامله رو انجام بدیم. تیپی یکونیم که میرسه ریسک فری میکنیم. مثلا دیروز اگر من ریسک فری نمیکردم دقیقاً میومد استاپ من رو میزد. توجه میکنید اینجا رو؟ چون بالاخره تو تیپی یکونیم که میرسه حرکت قابل ملاحظه یه دیگه، و اینکه یهو بخواد بیاد اونقدر رو بزنه احتمالش هست که پایین‌تر هم بخواد بیاد. مثل الان که ناکنین رفت، دقیقاً بهتون گفتم این سقف مهمیه. این الان بخواد اینقدر بیاد پایین احتمال داره، احتمالش دیگه زیاد میشه که بخواد بیاد پایین‌تر و این نقدینگی‌های پایینم ببینه. برای همین دیگه نمیشه زیاد ریسک کرد. بکنم چه کندلی ساخت که قشنگ نشون میده که میخواد احتمال ریزشش هست، ولی توی 15 دقیقه احتمال داره به این ریجکشن بلاک برسه. اینجا میبینید این خدمتتون عرض شود که شادویی که زده حکم ریجکشن بلاک رو داره، احتمال داره به لبش برسه بره بالا. میبینید تا به لبش رسید یه ذره، حالا اگرم بخواد بریزه یه عکس العملی هم نشون میده که معلومه که اون نقطه معتبری هستش. میبینید چجوری حرکت میکنه؟ بالاخره برای شکوندن سقف روز و این سقف که اینجا هست نیاز به نقدینگی داره دیگه، باید یه اصلاحی بکنه اگرم میخواد بره بالا، محکم بخواد بره بالا. امروز هم که روز آخر هفته هست، جمعه هست و نقدینگی دیگه کم میشه دیگه. ما پایبندیم به پلنمون، به شرایط کاریمون. درسته بعضی موقع حوصله سربر میشه، بابا یه معامله، ای بابا تو این یه معامله یهو سریع آدم کارشو میکنه تمام میشه، خب شاید فرصت بازم باشه، ولی تا موقعی که اون ثبات پیدا نشه، اون ثبات یعنی یه جوری عادت نشه، من خودم برای خودم این شرایط رو گذاشتم و به این شیوه میخوام پیش برم که خودم رو بتونم محدود بکنم، خودم رو بتونم پایبند بکنم. محدود کردنم به خاطر اینکه پایبند بتونم باشم هستش و اینکه به قوانین احترام بذارم و با نظم پیش برم. حالا شاید یه مقدار بیشتر طول بکشه این روال رشد، ولی عوضش پایه‌های مستحکمی میتونه داشته باشه، یعنی با پیریزی قوی انجام میشه. امیدوارم نیاد بزنه استاپ این ریسک فری ما رو، ولی اگرم بخواد بزنه دیگه خیلی جالب میشه که 3 روز پشت سر هم 3 تا ریسک فری. بالا معامله الان ورودی که من داشتم ورود واقعا بهینه‌ای بود. استاپ هم گذاشتم دقیقاً زیر این افیجیه، یعنی زیر کندل این افیجیه. اندازه استاپ هم میزون بود
دیگه اگر بخوره دیگه من خودم خورده‌ای به معامله‌ام نمیگیرم. اتفاقا معامله دیروز هم معامله ورود خوبی داشت دیگه. نوسان بازار رو زیاد نمیشه پیش بینی کرد دیگه. بازار خودش میدونه که میخواد بیاد پایین بره بالا، حالا به نقطه‌ای هم که میخواد برسه دیگه خودش تعیین میکنه که اون نوسان رو آیا بیاد پایین اصلاحی بکنه برسه یا نه. اینجا توی 15 دقیقه هم دقیق یعنی کامل نیومد توی ریجکشن بلاکی که ما مد نظرمون بود. حالا میتونه از همینجا رسیده بهش حساب بکنه و بره بالا، میتونه حالا بیاد یه لمسی بکنه و بره بالا، یا میتونه اصلا کلا بریده دیگه، احترامی هم بهش نذاره. ولی من فکر میکنم که احترامو بهش بذاره، به خاطر اینکه شادوی قشنگی زد، کندل قشنگی زد و نقدینگی بالا خیلی داره. نقدینگی های پایین گرفته شده، دیگه نقدینگی نمونده. نکنید یعنی FVG یا اینجاها نقدینگی هستا ولی جذابتر بالا، چون نقدینگی های پایین کامل گرفته شده. میبینید حرکتش رو چجوری هست. ما فعلا تو این هفته سر به سریم دیگه. توی روز دوشنبه که یه ضرر داشتیم، روز سه‌شنبه تیپی 1 داشتیم که قیمت خیلی اینجا هستش، قیمت خیلی کثیف کار کرده بود. اگه یادتون باشه خیلی لفتش داد. آخرش هم من دیگه خسته شدم روی تیپی 1 ریسک فری کردم که اومد ریسک فری ما رو زد و بعد رفت تیپی 2 رو داد. روز دوشنبه و سه‌شنبه با هم سر به سر شدن. کلا 2 تا ریسک فری داشتیم پری روز و دیروز. امروز هم که حالا اگر که تیپی 2 رو به ما بده، ما با 2 تا ریوارد مثبت میتونیم که هفته رو به پایان برسونیم. بله، کندل پر قدرت و قوی داره میزنه. این سقفه مقدار هولش داد به سمت پایین. توی این 1 دقیقه مشخص میشه دیگه این کندل، ببینیم چطور بسته میشه. بخواد ردش بکنه که خیلی پرقدرت میره بالا، اگه نتونه ردش بکنه که دیگه حالا باید با یه شادو و یک فشار فروشی بسته بشه. یه الگوریتم دیگه، باید به اون نقطه‌ای که میخواد برسه. من حتی دادم بررسی کرد اون کندل تایمری که قبلی استفاده میکردم، اونم میگفت یه مقدار حجمش زیاده و سنگینه. یه کندل تایمر خودم رفتم گرفتم. کندل تایمرم میتونست برام طراحی بکنه، ولی خب یه ذره یه کندل تایمری میتونست طراحی بکنه که ثابت باشه، یه گوشه باشه. باید خیلی اون اسکریپتی که میخوام بهش بدیم باید خیلی پروپیمون و قشنگ باشه که بتونه اون دقیق درست بکنه. حالا من اونجوری نتونستم بهش بگم که چی میخوام چی درست بکنه، ولی اندیکاتور قشنگ درست میکنه براتون دیگه. اندیکاتور درست میکنه، هرچی که بخواین خدمتتون عرض شود که کمک میکنه تو آنالیز چارت. خلاصه بکاره دیگه خیلی، یعنی چت جی پی تی انگار مثلا توی برنامه‌تون دارید. خب همین که تو 15 دقیقه کف کندل قبلیشو نزد، سقفشو زد، این خودش نشونه اینه که احتمال حرکت به سمت بالا هست و این بخواد اصلاح هم بکنه دوباره میره بالا احتمالا. حالا تا این سقف آخری که اینجا هست رو من فکر میکنم که بخواد برسه. میتونه ادامه بده به سمت بالا، فکر میکنم بیاد این سقف رو ببینه. ولی خب اینجا خود این شادوی خودش ریجکشن بلاک حساب میشه یه جورایی، ولی من فکر میکنم که بخواد بره بالا. ببینیم سرانجام این معامله به کجا میرسه. یه بار دیگه داره حمله میکنه، ببینیم زورش میرسه. من فکر میکنم بتونه بره بالا.
با قدرت پرت شد پایین. اینجا یه دونه افیجی کوچیک داره و چون سقف الان این لگ خودش لگ مهمیه، چون سقفای مهمی رو شکونده. یعنی الان این سقف روز رو شکونده، درسته با شادوه ولی شکونده در هر صورت. یعنی این اوردر بلاک اینجا، این اوردر بلاک خیلی معتبره. اگر این نتونه نگهش داره دیگه فکر می‌کنم بخواد بیاد پایین کلا. مثلا این کندل 15 دقیقه رو بتونه خوب ببنده. الان یه کندلیه که فشار فروش روشه دیگه، خطرناکه یه مقدار. ولی اگه تو این 1 دقیقه آخر بتونه خودشو برسونه بالا، حداقل بالای شادوی کندل قبل بسته بشه، به نظرم حرکتش خیلی بیشتر هم میره بالا دیگه. حالا خب روز آخر هم هست دیگه، جمعه است، اصلا ممکنه بازی بکنه. بله به این افیجی رسید، یه نوکی به این افیجی زد. خود افیجی هم خیلی کوچیک و ریزه، ولی با این حال بازم میبینید پرتش کرد بالا. کندل 15 دقیقه خوب بسته شد واقعا، کندل قوی بسته شد. درسته فشار فروشی هست اینجا ولی با بادی خوبی بسته شد. فکر کنم حداقل اگه بخواد بریزه هم یه تا تیپی ما رو بده و بریزه. من میتونستم استاپم روی مقدار کوچیک‌تر بذارم که قبل از سقف تیپی دوم باشه، ولی میخواستم خیلی تضمین شده باشه که زیر این افیجیه باشه، زیر کندل افیجیه باشه که خیلی معتبرتر باشه دیگه. ببینیم تاچ میکنه تیپی دوی ما رو بالاخره تو این هفته. چندین بار به همین لبه ها رسید و تاچ نکرد. هنوزم تاچ نکرده. یعنی تا نوک تیپی 2 رسید اما بازم برگشت پایین. و بالاخره تاچ شد. من نباید حرف میزدم. هر موقع من حرف میزنم که داره میرسه و هی میومد پایین. در صورت این هم از معامله امروزمون تیپی 2 رو تونستیم بگیریم. این هفته رو با 2 تا ریوارد مثبت تموم میکنیم. خیلی هفته پر چالشی بود ولی خوب بود. با اینکه پر چالش بود یه سری نکات یاد گرفتیم و تونستم با این هوش مصنوعی متا تریدر ارتباط برقرار کنم، یه مقدار حالا حالت چارت رو اوکی بکنم، این اکسپرت مدیریت سرمایه رو اوکی بکنم که راحت‌تر و شسته رفته‌تر کارم رو انجام بدم. و حالا آخر هفتم که خوب تموم شد دیگه با 2 تا ریوارد مثبت. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا هفته آینده و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.